سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز اومدم براتون یه دسر خوشمزه بزنم، پای بلوبری با تمش. اگر دوست دارید با من همراه باشید. در شروع مواد خشک و اول با هم قاطی میکنیم. اینجا 2 لیوان آرد داریم، به ظرفمون اضافه میکنیم. شکر 90 گرم به آردمون اضافه میکنیم. بیکینگ پودر 3/4 قاشق چای خوری یا 1 قاشق چای خوری سر خالی، نمک نوک قاشق چای خوری. در اینجا مواد خشکمون رو با هم قاطی میکنیم. من میخوام کره رو به مواد خشکمون با رنده اضافه کنم، برای اینکه سریعتر کرمون آب بشه و بتونیم مایه‌مون رو درست کنیم. من کره رو به این صورت رنده میکنم. ما مواد خشکمون رو با 100 گرم کره قاطی میکنیم با چنگال. مواد خشکمون رو که با کره قاطی کردیم، در این مرحله شروع میکنیم مواد ترمون رو به آردمون اضافه میکنیم. اینجا ما 2 تا ذره تخم مرغ داریم، به آردمون اضافه میکنیم. وانیل 1.5 قاشق چای خوری، این تقریبا 1 قاشق، اینم نصف قاشق. و دوباره شروع میکنیم موادمون رو همزمان. معمولا بعد غذا از مهمونامون با میوه ازشون پذیرایی میکنیم، ولی با این دسر خوشمزه شما میتونید هر میوهی که توی یخچال دارید، توی فریزرتون مونده، خیلی راحت در عرض 1 ساعت این پای خوشمزه رو درست کنید و از مهماناتون پذیرایی کنید. پای درست کردنش خیلی ساده است و بسیارم خوشمزه است و بعد غذا، غذاهای چرب مخصوصا، این دسر بسیار لذت بخشه و کاملا میشوره میبره. خب دوستان، کره و موادمون رو ما قاطی کردیم، به این صورت در اومد. باید حالتش یه جوری باشه که هم چسبنده باشه و هم حالت این که دست میزنی خورد بشه. اگر به این سبک درست شد، حتما مایتون درسته، چسبنده خورد. اگر از میوه خوردن بعد غذا خسته شدید، حتما با ما همراه باشید. ما براتون دسرای خوشمزه آوردیم، دسرایی که درست کردنش واقعا راحت و واقعا خوشمزه است. پس با ما همراه باشید. موادی که آماده کردیم و میذاریم کنار و الان میخوایم میوه های روی پایمون رو درست کنیم. اینجا ما 3 لیوان تقریبا میوه بلوبری با تمشک داریم. البته من خودم از میوه یخ زده استفاده کردم، یه ذره گذاشتم آبش رفت که پایمون زیاد خیس نشه. شکر 40 گرم به میوه هامون اضافه میکنیم. تقریبا به اندازه 2 تا قاشق چای خوری لیمون به موادمون اضافه میکنیم. از همون لیمونی که آبشو گرفتیم، پوست لیمون تقریبا یه ذره من میریزم که طعمشو بهتر بکنه. اینجا من نشاسته ذرت دارم، 1 تا 4 قاشق چای خوریه. البته این میتونید شما 1 قاشق بگیرید یا 4 قاشق، ولی به خاطر اینکه من بخوام چسبندگیشو بیشتر بکنم، از 4 قاشق چای خوری استفاده میکنم. موادمونو هم میزنیم.
نصف موادمون رو برای کف پایمون استفاده میکنیم. نصف موادمون رو کف قالبمون میریزیم و با یه وسیله مثل حالا توی خونه داری روی موادتون رو صاف میکنید و میکنید. موادمون رو کاملا میکوبیم کف قالبمون و الان میخواییم میوه هامون رو بهش اضافه کنیم. کف پایمون آماده شد، الان میخواییم میوه هامون رو بهش اضافه کنیم. به به، عجب میوه های خوشمزه‌ای، ترکیبش عالیه. نصف مواد دیگه‌مون رو به این صورت می‌ریزیم روی میوه‌هام. پای ما آماده است. الان می‌خوایم ببریم بزنیم داخل فر 190 درجه سانتیگراد 40 تا 45 دقیقه تا روش کاملاً طلایی بشه. پس بزن بریم. پای ما آماده است. روش می‌بینید کاملاً طلایی شده. می‌ریم برای مرحله. الان می‌خوایم پای خوشگلمون رو برش بزنیم. به به، از این پای بسیار خوشمزه و خوشگل. دوستان ببینید این پای بسیار خوشگل و بسیار ساده و راحت، یعنی همه میتونن توی خونه هاشون به سادگی این پای رو درست کنن. خیلی راحته، خیلی خوشمزه است. روش حالت خشکه، داخلش حالت نرم و آبداره و بسیار یعنی شکیل برای اینکه بخوایم بذاریم جلوی مهمون و نوشه جان. حالا این پای ما شما میتونید با بستنی وانیلی سرویس کنید. یکی بستنی وانیلی اینجوری، یا میتونید بذارید روش یا میتونید بذارید کنارش. اینجا سس وانیل دارم من آماده، میتونید بزنید روش و نوشه جان. یه دسر گرم همراه یه بستنی سرد و سس وانیل، واقعا خوشمزه است. میخوام امتحانش کنم ببینم چی کار کردیم. به ببینید چقدر واقعا نرم و لطیف شده. واقعا خوشمزه است. حتما درست کنید. ترکیبش واقعا عالیه. نزدیکم میتونی بگیری ببین چجوریه. خیلی خوشمزه است. خیلی خوشحالم که همچین دسر خوشمزه ای رو براتون درست کردم. حتما امتحان کنید خونه. امیدوارم دوست داشته باشید. کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک بزنید، کامنت بنویسید. اگرم بدمین درست میکنیم حتما کامنت بذارید، پیشنهاد بدید، انتقاد بکنید. ما همه جوره در خدمت شماییم. پس تا برنامه بعد، خدافظ.